یکیتون برام درست تعریف کنه ببینم چی شده. از این زن عزیزت بپرس که به خاطر راحتیش صبح تا شب دور و برشی. بپرس چی کار کرده. چی شده گیتی؟ اینجوری ازش میپرسی؟ این خانم به جمشید توهین کرده. میخواست اونو تور کنه. دروغ گو. اینا دارن دروغ میگن. دروغ؟ این تویی که داری دروغ میگی. داداشمو دیدی و داری نقش مظلوما رو بازی میکنی؟ هرچند این عادت همیشگیته. رانا تو خجالت نمیکشی راجع به گیتی اینطوری حرف میزنی؟ گیتی همچین آدمی نیست. تو چشمات کور شده نمیتونی عیبای این زنو رانا ببینی. بهادر، ماجرا از این قراره که زن داداش یه خورده احساساتی شده بود. فقط داشت حرفای دلشو بهم میگفت. همین. چقدر تو آدم پستی هستی. من چرا باید حرف دلمو به تو بگم؟ چرا باید اینو به دام بندازم؟ تو وقتی تونستی بهادر رو به دام بندازی چرا جمشید رو نتونی؟ رانا ها؟ این چرت و پرتا رو تمومش کن. چرا تمومش کنم؟ تو نه به من اعتماد میکنی نه به پسر خالت. فقط به این دختر غریبه اعتماد داری. بی خیال رانا. زرق و برق ثروت پیوندهای خونی رو از یاد میبره. آخه من چیکار کردم؟ فقط چیزی که واقعیت هست و من دارم میگم. زن داداش خودش بخواست به من نزدیک شه. اون دهن کثیفتو ببند. بهادر برو گم شو بیرون. ولش کن بهادر. به جای اینکه حساب زن تو برسی داری جمشید رو بیرون میکنی. واسه آخرین بار بهت هشدار میدم و با دقت گوش کن. گیتی همچین آدمی نیست. و تو هم زودتر از اینجا گم شو بیرون وگرنه اون دندوناتو خورد میکنم. بهادر داری جمشید رو از خونه بیرون میکنی. اونی که باید بیرونش کنی اینه. از خونه پرتش کن بیرون. یالا از اینجا برو. تو مگه دیوونه شدی؟ حرف دهنتو بفهم. گیتی ناموس منه. از اینجا هیچ جا نمیره. این از اینجا میره. همین الان گم شو بیرون وگرنه میدونم چطوری بیرونت کنم. ولش کن. از اینجا برو. جمشید این دیوونه دستمو شده. ول کن. تو دیدی چطور داره از زنش دفاع میکنه؟ به خاطر این داری با من دعوا میکنی؟ خودش دستمو گرفته بود. تو دیگه شورشو در آوردی. گم شو بیرون. بهادر सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे